پکین شهر دلنشین جیوجیتسو نمود نازنین نبرد دارد، تلاش دارد و مهم تاجیک و تاجدار دارد. یکی از تاجداران تاجیک تحصیل کننده این کشور افسانوی جمهوری خلق چین مهراج کمالوف است. مهراج نوکک در مسابقات بین المللی جیوجیتسو در وزن تا 77 کیلو در شهر پکین با شکست 4 رقیب برنده مدال خوش رنگ طلا شد. او در دیدارها مثل عقاب بلند پرواز رقیبان چنگ میزد و شکست میداد. یادرس میشویم که مهراج تحصیل کننده تاجیک تبار در جمهوری خلق چین بوده. با جز از تحصیل دائما در مسابقه های بین المللی جیوجیتسو برآمد کرده، بارها غالب گشته و بالای سر پرچم خوش رنگ تاجیکستان را بالافشان نموده است. تاجیکستان با پیش، پرچم بردارانش با پیش.